قسمی که میبینین یک اتاق است و کاملا یک جایی که تبدیل به ویرانه شده و یک جایی که واقعا جای زندگی نیست. در این سرما، در این روز برف. بالای کدامتان رشخند زده بودن؟ کی کدام به وجدان بود که تو یک کار کرده و چطوری تو یک چیزی را گفته و در زبانش آمده سر شما بودن؟ تا بخاری است و گرم است، گرم باشه، یک دروغی که اطفال خود همراهشان فریب میتن به خاطر ای که فکر نکنن که ما چیزی نداریم. روزگار دولت مثالش کس قسمون نیست. در وقتی افغانستان دیده که کمی غریبتر باشه کس دقیقه نمی باشه. اوش رفتیم گردم 10,000 روپیه گرده است. ما جو پیسه کنم پیسه این مال نون خوردن طفلش پیدا نمیتونم. ما پیسه نداشتم که برم میره مثالش در ایران با این گرده بگیریم میرم مثالش عملیات کنیم. سلام هموطنان عزیز، امیدوار هستم که جور صحتمند سر حال باشین و از گزند روزگار در امان الهی قرار داشته باشین. باز هم من محمد زمین نوری با یک گزارش دیگر از یک گوشه دیگری که تقریبا خیلی نقطه دور از شهر کابل که با یک اطراف آمدیم امروز. یک فامیلی که بسیار زیاد با ما به تماس شدن و همراه با دوستا و همکارای ما گفتن که بیاین یک بار سر بزنین به خانه ما و وضعیت خانه ما را به تصویر بکشین برای تمام جهان و کسایی که سرمایه‌دار هستند، به خاطر ای که ما توانایی ای را نداریم که یک لقمه برای خود تهیه بکنیم و تقریبا تا جایی که ما ازشان احوال گرفتیم و یا در خانه خود مریض دارن و مریضشان تقریبا 3 نوع مریضی داره که در جا است و ای که چگونه مریض است ای را میریم از نزدیک و داخل خانه ازشان احوال میگیریم و این منطقه که است تقریبا یک منطقه دور از شهر کابل و بسیار زیاد دور که در اطراف کابل قرار داره و قسمی که شما میبینین این منطقه تقریبا در سر تپه است که اینجا آب نیست و ای که دیگه چی مشکلات دارن. میریم از خود این فامیل پرسان میکنیم که وضعیتشان چگونه است و در کدام حالت را این زمستان را به سر بردن و در کدام وضعیت و شرایط قرار دارن. میریم یک جا با هم داخل خانه میشیم و ببینیم که چی مشکلات و چی تکالیف را یا در حال کشیدنش هستن. خب میریم در روزا تک تک میکنیم ببینیم که مشکلات و زندگی اینا چگونه است. قسمی که میبینین یک اتاق است و کاملا یک جایی که تبدیل به ویرانه شده و یک جایی که واقعا جای زندگی نیست. در این سرما، در این روز برف چطور زندگی میکنن در اینجا؟ میریم امروزشان صحبت میکنیم ببینیم که چه مشکلات را یا دارن و چطور در همچون یک جای یا زندگی میکنن. سلام علیکم، خوب هستی بیادر؟ صحتت خوب است؟ بخیر هستی؟ میریم با هم یک جا ما را بیننده باشن. بله دوستای عزیز، قسم که در بیرون بر شما گفتم اینجا یک فامیل است که با دور از چشم مردم، با دور از چشم تاجرها، با دور از شهر زندگی میکنن و بسیار زیاد در خط فقر قرار دارن که تحت خط فقر است و در جایی که اصلا من نمیدانم که چطور در این مشکلات زمستان، در این روزهای سرد زمستانی یا زندگی کردن. میریم ازشان پرسان میکنیم که چطور از حال احوال و وضعیت زندگی و روزگارشان. سلام علیکم مادر جان، خوب هستن؟ صحتتان خوب؟ بخیر؟ بخیر است. تشکر، سلامت باشین. در نخست خودتان معرفی بکنن. یک فامیل است، یک فامیل غریب، یک بیچاره شوهر دارم، شوهرم اینجا مریض غلطیدگی گردش فعالیت مونده پیش هر دکتر میره تا پیسه نداریم که تا کنیم امروز دکترها بگردن نمیگیرن به غیر از که گردش درد میکنه به چیز هم است، تکلیف روانی هم است، اعصاب خراب بیخی یک رقم با اعصاب تکلیف کرده که هیچ نشستن میفهمیم نخستن این 3-4 تا طفل داریم، یکم خرد میرفتم کار میکردم میسودم در خانه وضعیت روزگار خوب بود، قدری به این حالت نبودم. اینا از خانه چی شد کاش اینطوری مریض شدم تکلیف پیدا کردم این طفل دار شدم. اینا لینه میگم ما این نوی توستا برای چم شفا خود رفتم گفتن عملیات نکن
شفاخانه اوجا پیسه نداشتم که عملیات کنم. اینجا قرار کشنا و تشنا شدم که مچم که چی کنم چی نکنم. بیا خدا مهربان است مادر جان. بیاین در مورد از این بر ما بگین که خانه از خودتان است یا کرا میتین؟ اگر کرا میتین چقدر ماهانه کرا میتین؟ 2000 کرا میتیم ماهانه. خانمان نیست، خانه هم نداریم خانمان. 2000 کرا میتیم. شوهرم اینطوری مریض تکلیف روانی است، گرده درد، یخی وضعیتش خراب، هیچ این کام نیست. دور رو تر خشک زندگی خشته بیتونه نخسته. یخی وضعیت من خراب است، اندازه تیر. اینمی تقریبا ما شما در ماه هود قرار داریم. زمستان شما چطور سپری کردین؟ در مورد مشکلات زمستانتان بگوین. آیا مواد خوراکه داشتین، مواد سوزنده داشتین که در بخاری یا صندلی شما بوره بسوزانین؟ نه، یک بخاریم جو برای نلاد ماندیم. نه ازم نداشتم. ازم که مثلا یک تک کارگر در خانه نباشه، شوهر کارگر نباشه، بچه کارگر نداشت. ازم از گجا میکنه. نه ازم دارم، نه سیگه نگیم بخاری ماندیم. دور جان تا کالا مولای کنه بونوتی کنه هم سایه رای میکنه. بود ایامو میگیریم کم پیدا شوتش میکنیم، نشوم تا خرج دیگه انتظار این کمپال گذارون میکنیم. شما چند تا اولاد دارین مادر جان؟ ما 5 تا پیشم یک دخترم جوان بود تا دم دوربین نشش دواخانه رفته شسته. چراغ دلتان بگردانه. بچه تان اگر کم خودت پیشتر بشنی لالا خودت در نخست معرفی بکو برای ما. خودم قدرت الله نام دیگه، ما موضوع از این فامیل هستیم دیگه. بسیار خوب. قدرت الله جان در مورد ازی بر ما بگو که خودت کار میکنی، مکتب میخوانی یا نمیخوانی چطور؟ خب مکتب هم میریم دیگه، کار کن نیست ما را کی در کار میگیره در این وقت دیگه، کار هم نیست اینجا دیگه هستیم دیگه گذران کده. مکتب هم میخوانی؟ مکتب هم میخوانم ولی. صنف چند مکتب هستی؟ صنف 8. صنف 8 مکتب. بازی که مثلا روزگار خانه پدر جانت مریض است، مادر جان مریض، روزگار خانه هم به این وضعیت تو بیرون شاید رفته باشی به خاطر پیدا کردن کار. روی مردم امروز خودت چگونه بود؟ چطور برخورد کردن امروز؟ نه خب برای هم بیرون هم رفتیم، کس کار نمیته در این وقت دیگه، گشنگی شده دیگه، کلان مردا خودش در کار میره دیگه، کلی بیکار است. برای ما اشتکا کس کار هم نمیته دیگه. یا خدا مهربان است، تشویش نکنم. اینجا بینندگان عزیز میبینن که اطفال بسیار نازنین و اطفال بسیار قندول است که خیلی مردم ها در آغوش گرم فامیل خود در فضای گرم خانه که سرمایه دار هستند میتونن که فضای خانه خود گرم بسازن زندگی میکنن، ولیکن یا از دست شدت هوای سرد و خنک اینجا در یک اتاق سرد زندگی میکنن. و تاجر صاحبایی که بیننده هستن یا ما را بیاین کمک بکنن، دست یکی دیگر را بگیرن، بیاین همچون اطفال نازنینی که در این هوای سرد، در این خنک زمستان، در این اتاق سرد زندگی میکنن، بیاین امروزشان کمک بکنن تا ای که یا هم بتونن از اینمی زندگی که دیگران دارن یا هم لذت ببرن. میریم امروز با این خواهرک ما صحبت میکنیم. خودت در نخست معرفی بکن برام خواهر عزیز. سلام، نام بیبی گل است. یکی از بسیار خوب. در مورد ازی بر ما بگو که خودت مکتب میخوانی، مکتب میری یا نمیری چطور؟ مکتب میخوانم، صنف 5 مکتب است. صنف 5 مکتب. و چطور مگذره زندگی؟ در مورد مشکلاتت بر ما بگو که دیگه هم صنفیات چطور زندگی میکنه و آیا ایتو کدام تفاوت را امروز زندگی خودت امروز از ما میبینی چطور؟ در مکتب که میریم که دختران و بوتای نداره، چیزای نداره، ما نداریم. یا خدا مهربان است، انشالله که تو هم بخیر بوتای نو می داشته باشی، لباسکای گرم هم در زمستان می داشته باشی و لباسای نو هم می داشته باشی. خودت معرفی بکن. نام ستایش است، نام پدرم گلالم. در وقتی در مکتب میریم که دختر کالای ندارن، ما نداریم، اونا بوتای ندارن، چادر ندارن، ما نداریم. انشالله که بوتای نو هم برات پیدا میشه، انشالله که لباسهای جدید هم خودت میگیری. اینمی زمستان شما چطور سپری کردن؟ دی هوا خنک بود، دی پسانیا برف هم زد، آیا اتاقتان گرم بود، سرد بود چطور؟ سرد، مکمل سرد بود. نان بود که بخورن به شب یا به چاشت یا به صبح؟ کمی بود. بیا خواهرکم در مورد ازی بر ما بگو که میخوای در آینده چی کار شوی و آیا میخوای که درس بخوانی یا پیشرفت بکنی؟
پلان و امی رویا یا آرزوی خودت چی است؟ من خودم میخوام در آینده وکیل شوم. در آینده وکیل شوی و مصدر خدمت به جامعه شوی. بسیار خوب. و خواسته من حیث یک کودک که در هوای سرد زمستانی و خنک از کسایی که خودت امیال بیننده است چی خواسته داری ازشون؟ چی پیام داری برشون؟ میخوام که به غریبای مسلم کمک کنم. غریبا. بیا در مورد ازی برام بگو که چی مشکلات خودت داری و چی قسم کمک بکنن برتان؟ خب مشکلات هست دیگه کم کنیم چیز پیدا نمیشه که بخریم. خدا مهربان است. نه خیر به ما کس کمک نمیکنه. هیچ کمک صورت نگرفته؟ نه طرف ما نمیان هیچ کس که کمک کنن. یک دست غریبه بگیرن هیچ کار ندارم. شما هم تا هنوز به ارگانهای دولتی یا مثلا انجوهایی که پروژه WFP بود و اینمی پروژه کسایی بودن که مواد خوراکه، لباس و پول نقد توزیع میکردن، کمک میکردن، شما مراجعه نکردین برشون که بر شما کمک بکنن؟ چند جای رفتیم قبول نکردن. گفتن این شما را گرفتن، تذکره ما گرفتن که کمک میکنه برشون. تو بولا نیدیم این قریب این 6 ماه موجودش نه کمک میرسن. از که مقصد یک شما را میگیرن تذکره تا میره میگه برای خانه خاله بشه خونه خاله بود بخش زنگ بزنیم. نه زنگ زد کس نه هیچ چیزی نشده. ما کدام کس کمک کنه یک تبیه سروی کنه مثلا خانه تا سعی کنه وضعیت روزگار تا اولاد تا مثلا کس دقیقه نیست. در وقتی افغانستان دیده که کمی غریب تر باشه کس دقیقه نمی باشه. قبل از این که شوهرتان صحتمند بودن و سرحال بودن، تنومند بودن، کار میکردن، وضعیت زندگیتان در گذشته چطور بود؟ در گذشته جور بود، خوب بود. وضعیت روزگارم پیدا کردم یارده اینو که مریضی شده دو تکلیف سه تکلیف هم روانی هم دیگه هم مثلا اینی گرده درد هم میگه پا اوگور دستی راست که کار میکنه اوگور قیجو کار کنه هیچ کار کردن نمیتونم قرار جو خواست. باز شما خودتان در قدر وقت کار میکردین چطور؟ خودم جور کار میکنم. میرم خانه کار میکردم بودم صاحب خانه خوب بود. خطیب کمک میکرد ایسوسو بود که این تکلیفشون پیدا شد دیگه. گفت که من سر تو گناه داره که تو خود به اولاد مریض تو خانهش 2 منزله بود. گفت برای 2 منزل بالا میای ایسوسو من سر تو کار نمیکنم. گفت برای خانه بشی بود از کار کشید. ولی اومدم این فعلا 3-4 ماه میشه که خانه کی دیگه خانه شتگی سیم نیزم داریم نفتیم اشتکا که نه کدام نون و خوردن داریم نه ایمالون پشت در دولت دیدی بود داشتم بود دا پایم اشتکا که من نیز بخدا. باز در جریان دمی 3 ماه یا 4 ماه پسین یا پسان نان از کجا می آمد یا مثلا خوراک اطفالتان از کجا می آمد؟ ای تو کدام کسی که تان از قوم خیش اقارب کسی کمک میکرد یا نمیکرد چطور؟ تاریخ خیش قومی که ما تو روز خیش قومی پیسه دار نداریم که با ما کمک کنه. ما از خیش قوم که خودش میکنه خودش میخره. یک بیادرم یک تا بیادرم دیرم بود یک دفعه و 1000 2000 بود یک 4000 5000 هم کم کم خطی ما روی میکنم. بیچاره که او مارک لوش زندار اشتک دار با روزگار خشم دستی نمیتونن. که دکای میشه که دم کمک کنه. کلشام ایران دیده این کورس نه پیسه نه چیه. باز در این منطقه که شما زندگی میکنن در این اطراف که هستین تقریبا خیلی زیاد دور از شهر است و برخورد همسایه‌تان همراهتان چطور است؟ آیا که آمدن دستان گرفتن کمک کردن نکردن چطور؟ نه همسایه کدام همسایه که مثالش ما دیداشم در روزه ما اومداشم مرا پرسان کنه که خاله تو چی داری گشنه هستی مرده هستی نه تو هیچ کس ندیدیم نمیاین. قطعی ممکن در کم پیسه است غریبستان رشخان میزنن بیرون میرسه رشته که ممکن کلوتون کنه است که تو سریو چه میکنه تماسخری میکنه یا کمی پیش به مادر که نه مثلا سر مفلونی رشخان زد میگه کلوتون خراب بود تون تکاس چی کنه مادر بود یک روز زوری میکنه میگه صبر کنی که من خدا میره واسه من یک جو کار پیدا کنم جور شام برم بخشم کار پیدا کنم ما باش مو بودی نه کلوی نه میگیرم رقمی نه کس همسایه من نمیکنه قدم کمک نه تو همسایه که کمک نداره. بیا انشالله که خدا مهربان است. بالای کدامتان رشخند زده بودن؟ کی کدام به وجدان بود که تو یک کار کرده و چطوری تو یک چیزی را گفته و در زبانش آمده سر شما بودن؟ دختر کارش خندیدن و در کوچه. باز خودت برای از او چیزی نگفتی وقتی که بالای لباست خندیدن و رشخندی کردن؟ چیزی گفته نمیتونی برشم. بیا خدا مهربان است مادر جان. دیگه ما هم از دوستا و کسایی که امیال شما را بیننده است وضعیت فعلی خانه و خانواده شما را دیگه
انشالله خواهشمند هستیم که همراهتان کمک بکنن و تا بتانن که از این طرف هم ثواب شوه و هم اونمو یک کمک شوه برای ازیا که یا بتانن یک لقمنان برای خود تهیه بکنن و بتانن که در این روزای سرد زمستانی اندک همی فضای خانه خود گرم بسازن. هموطنان عزیز بیاین اجازه ندین که اطفال معصومه که یا اطفال نازنینی که شما میال در تصویر میبینین یا در این روزای سرد زمستانی در هوای سرد زندگی بکنن و ما باز هم خواهش میکنم که بیاین کمک بکنن همراه ازیا و ما و شما همه ما افغان هستیم و یا هم ضرورت دارن که در این روزای سرد زمستانی فضای خانهشان گرم باشن و ای که امروز پدر از این تفلکای نازنین مریض است و نمیتونه برشان کار بکنه، شما بیاین امرایشان کمک بکنن و از این طریق یک ثواب بزرگ را از طریق این فامیل برای خود کسب بکنن. بینندگان عزیز، ای بود برنامه امروز که ما آمدم از این فامیل بر شما به تصویر کشیدم تا ای که شما بتانن. ما آمدیم که تصویر بگیریم از ای که وضعیت زندگی از یا چگونه است و هر کدام از یا نام خدا اطفال بسیار زیاد با استعداد، اطفال بسیار زیاد خوش برخورد و اطفال بسیار زیاد نازنین. گفتم یه بار ایراد گفتم تدایی که اوش گرده بخش میتن اوش رفتیم گرده 10,000 روپیه گرده است. ما جو پیسه کنم، ما پیسه این مول نون خوردن طفلش پیدا نمیتون، ما پیسه نداشتم که برم میره سوش در ایراد با این گرده بگیریم میرم مسئولش عملیات کنیم جور شا پس بگیریم بیایم. نتونستم اون تبشر افعالیت مونده گرداشم تو فیول غلطی دیگیست ندارم توانش. این خود دیده سی خانه ما دیده این طفل ما دیده کل در اولی مونا بیرو دیده که هم کرای مونا 2000 کرا میتونم که 2000 کرایی رو ما پورا کنم میتونم 3 ماشین کرا سرم تپس آیا آی برق آی خانه بودی بیچاره چرا خم تدایی کنم نه نتونستم تدایی کردن شوارم نتونستم ایجا این کام نبود که ما تدایی کنم. بیا خدا مهربان است مادر جان. خیلی ما و خودت خوراکم میریم پیش پدر جانت دیگه ببینیم که وضعیتشان چطور است و بینندگان هم ببینن که وضعیت پدر بیبی گل در کدام وضعیت است و چه قسم است. خب در گذشته پدر جانت خوب بود، امرایتان ساتیری میکرد، شما را بیرون به تفریح میبرد، یک لقمنان برتان پیدا میکرد. چقدر رنج میبری از اینکه پدرت در بستر مریضی است؟ دوباره میخوایی که پدر دوباره صحتمند شوه و از اما قسمه که من خواهش کردم از تاجر صاحبا خودت هم یک خواهش بگو که برشان که بیاین امرای شما کمک بکنن تا ای که پدر جانت هم دوباره صحت یاب شد. خیر است، گریه نکن. انشالله که خدا مهربان است. دیگه هموطنان عزیز واقعا نمیدانم که ما چی بگویم و اشکای این طفل نازنین به خاطر وضعیت خانواده و فامیلشان میریزه و واقعا جای تاسف است و واقعا اگر دل سنگم که باشه به این وضعیت اشکایشان ببینن آب میشه. دیگه بیاین امرای این اطفال نازنین کمک بکن. واقعا گلای من پر باغ شد. دیگه نمیدونم که ما چی بگویم. تصویر بگیریم برای شما دوستا، برای کسایی که تواناییش دارن، از شما تقاضا کردن و خواهش کردن که امرایشون کمک بکنین و بیاین دست ای هموطن ما را بگیرین تا ای که یا هم بتانن، چون حق دارن، هر انسان حق داره و شما سبب و وسیله شوین که ای فامیل بتانه که دوباره در فضای گرم، در فضای خوش و در فضای آرامش زندگی بکنن. و ما هم از اسدالله جان خواهش میکنم که امی فضای اتاق یک بار دیگر هم به تصویر بگیرم و این خانه فقط این بخاری اما تو نماد از ای که منتهای بخاری است و گرم است، گرم باشه. یک دروغه که اطفال خود امرایشان فریب میتن به خاطر ای که فکر نکنن که ما چیز نداریم. به خاطر ای که پیشتر خود مادر ای اطفال گفتن که در بیرون، در کوچه، در سرک و در جاده ای اطفال تنها میتن به خاطر لباس کهنهشان، به خاطر ای که در
در زیر خط فقر زندگی میکنند. این بود برنامه امروز که من محمد ضمیر نوری تقدیمتان کردم. تا برنامه بعد شما را به الله یکتا میسپارم. خدا نگهدار.